دوستان عزیزم سلام، امیدوارم هر جا که هستین حال دلتون عالی باشه. دوستان میخواستم امروز یه تجربه‌ای باتون در میون بذارم در مورد ماشین ظرفشویی. راستش یه مدتی بود که من با اینکه ماشین ظرفشویی رو هر ماه شستشو میدادم با اون موادی که برای کلین کردن ماشین ظرفشویی هست توی بازار، ولی وقتی که ظرف هامو از ماشین تحویل میگرفتم، زیر آب که میگرفتم میدیدم یه لیزی کمی روی ظرف ها باقی موند و مواد شوینده خوب از روی ظرف ها پاک نشده. گاهی اوقاتم بوی بدی مثل بوی تخم مرغ توی لیوان ها باقی میموند. با خودم فکر کردم که چطور میتونم این مشکل رو حل کنم و الان کنار پودر ماشین یک قاشق غذاخوری جوش شیرین اضافه میکنم و ماشین رو روی 70 درجه میذارم که حسابی میکروب ها و باکتری ها و چربی ها شسته بشه. و قبل از اینکه 20 دقیقه قبل از اینکه کار ماشین تموم بشه استاپ میکنم ماشین رو و یک فنجون سرکه به ماشین اضافه میکنم که توی مرحله آبکشی دیگه هیچ شوینده‌ای روی ظرف‌ها باقی نمونه. و از وقتی که این کار کردم واقعا از نتیجهش راضی هستم و دوست داشتم که این تجربه‌مو با شما در میون بذارم که شما هم اگه به کارتون میاد استفاده کنید. اگر از مطالب کانال من خوشتون میاد لطفاً سابسکرایب و لایک کنید و با دوستاتون به اشتراک بگذارید. ممنون. خدا نگهدار.